لطفاً بهم بگو چی شده. مریم، تو چرا جوابمو نمیدی؟ چون که نمیخوام با کسی حرف بزنم. اصلاً حال و حوصله ندارم. شما حاضرین؟ آره بریم. خواهر دیرمون شد، بیا دیگه، زود باش. بریم عزیزم. دیگه داره دیرمون میشه. زود باش، بیا. عجله کن. اقلیما؟ بله مامان. دارین میرین؟ همه وسایل رو برداشتی؟ خیلی مراقبش مادر، بیرون دزد زیاده، یه وقت چیزی ازت ندزدن. باشه حواسم هست. حالا بذار بریم، دیرمون میشه. برو عزیزم. انشالله توی خونه یه وقت خوشبخت باشی. مامان جان، فعلا داره میره آرایشگاه، نه خونه شوهر. بچم از پیشم رفت. از خونه میره سالن و از اونجا میره پیش شوهرش، میره پی زندگیش. دیگه بالاخره بر نمیگرده پیشم. مامان برو. بابا خواهش میکنم، من تو رو خیلی اذیت کردم. همه اشتباهای بزرگ و کوچیکمو ببخش لطفاً. آوید عزیزم، تو دختر خیلی خوبی هستی. میدونیم تو همه دنیا خداوند فقط دختر رو به عنوان رحمت میفرسته و امروز رحمت داره از این خونه میره و میره خونه یه بخت. لطفاً مراقب همه چیز باش. ما نمیدونیم که یه وقت خونه‌ای که داری میری چه شرایطی داره. پس همیشه صبور باش. صبر همیشه نتیجه میده. صبر تنها چیزیه که به تو کمک میکنه. اگر میخوای همیشه زنده باشی و خوشبخت زندگی کنی، پس همیشه صبور باش عزیزم. باشه؟ صبر همیشه همراهت دختر گل. صبر تنها چیزیه که برای تو میمونه. و اگر کاری بوده که من برای تو انجام ندادم، پس لطفاً منو ببخش عزیزم. بابا لطفاً اینو نگو. عزیزم ببین، انسان جایز الخطاست، میدونی. شاید به خاطر عصبانیت یه وقت سر داد زده باشم و شاید ناخواسته آرزویی از تو رو نتونسته باشم که برآورده بکنم. منو ببخش، منو عفو کن. بابا من باید ازت عذرخواهی کنم. این من بودم که همیشه ناراحتت کردم. تو خیلی بزرگواری که لجبازی منو قبول کردی و بهش تن دادی. بابا خواهش میکنم منو ببخش لطفاً.
بابا برو دیگه دیرتون نشه. دیگه بس، بریم. برو عزیزم. به سلامت. خب سفرت چطور بود؟ خوب بود، خوش گذشت. اما ماهی با حرفاش خیلی نگرانم کرد. هممون نگران بودیم، نه مادر؟ راست میگه، خیلی نگرانت بودیم. بگذاریم. خب دیگه بگین چه خبر؟ همه چی رو به راهه. واقعا این خیلی خوبه. میگم دالی کجاست؟ خوابیده. بی خیال، حداقل به خاطر من میذاشی بیدار بمونه. از خداتم باشه. اگه بیدار بود الان نمیتونستیم راحت اینجا بشینیم. اینو تو چه مادری هستی؟ با دختر دشمنی؟ شنیدین؟ میگه من دشمن دخترمم. بس کن. ماهی دیگه باید بهش عادت کرده باشی، فقط داره شوخی میکنه. بیا دخترم بیا. خیلی خوشگل شدی. لباست هم خیلی خوشگله. بیا عزیزم مواظب باش. بذار کمکت کنم. خوبه. بیا عزیزم. خوبه. تو دیگه مال این خونه ای و حرف توه. نه فقط اینجا، توی لندن هم همینطوره عزیزم. شاید سرمت خوابیده. بیا بریم تو اتاق من. حتما خیلی خسته ای. عروسای پاکستانی خیلی معصومن. لباسا و جواهرای سنگین. از زیاد نشستن خسته میشن. اما توی لندن اینجوری نیست. حتما دیدنش برات خیلی جالبه. عروسای لندنی خودشون از مهمونا پذیرایی میکنن و باهاشون غذا میخورن. وقتی اونجا مراسم بگیریم خودت متوجه تفاوت فرهنگی ما اونا میشی دخترم. دیگه بریم. باشه؟ بیا بریم عزیز دلم. بیا بریم. بیا دیگه. یواش آروم. مواظب باش دخترم. مواظب باش. لباست نگیره به زمین. خدا رو شکر همه کارهای سفرش به لندن انجام شد. آقا سامی چه لباسای خوبی و چه جهیزیه قشنگی خریدیم. کسی تو فامیلمون برای بچه‌هاش عمرن همچین چیزایی خریده باشه. مطمئن باش. یه موضوعی این وسط هست. پیش خودم داشتم فکر میکردم که چرا کسی برای بدرقه نیومد. حتی خود دامادم نیومد. هیچ کدوم از فامیلاش که اینجا نیستن بنده خدا. تازه مریم هم نیومد. حسودیشون میشه. سلیم جان آخه چرا باید حسودی کنن؟ همه که از این عروسی راضی بودن. همه از این وصلت خوشحال بودن.
شما دارین این حرفا رو به من میزنین، اما من خدا رو شکر میکنم که دخترم ازدواج کرده. خدا خودش مراقب خوشبختیش باشه انشالله. لطف میکنی یه چای برامون بیاری؟ خیلی خوب، الان به اقلیما میگم درست کنه. بیا تو عزیزم. بیا. من الان برات لباس راحتی میارم که لباساتو عوض کنی. ای بابا، لباسات تو چمدونته. چمدونت هم که تو اتاق سرمده. لباسای منو بپوش عزیزم، باشه؟ بذار برات بیارم. بیا بگیرش. میدونم شاید برات راحت نباشه، اما سرمت خیلی مریضه. به سر و صدا عادت نداره. میدونی توی مراسم ازدواجتون سر و صدا خیلی زیاد بود. حتما خیلی خسته شده. البته نیازی نیست نگران باشی. فردا حالش خوب میشه و خوشحال میاد بیرون. این از بچگی عادتشه. اصلا ناراحت نباش. آفرین. برو لباساتو عوض کن. برو دخترم.
داشتی اون بالا چی کار میکردی؟ دعا میکردم. اگه پدرت بفهمه دعوات میکنه. عیب نداره. فردا باهات حرف میزنم. مامان لطفا شما برو بخواب. من خودم همه این مشکلاتمو حل میکنم. تو دیگه هیچ کاری نمیکنی، فهمیدی؟ इश्क का जावा तू सर चढ़ बोले तो उसको चुप कौन कराए. این همون شبیه که هر دختری آرزوشو داره. این برای من شروع زندگی جدیده. زندگیی که مامانم براش طلسم سوزوند، جادو کرد و با بابام دعوا کرد. نگران نباش. فرید و وارد تقدیر اقلیما میکنم. هر جایی که اقلیما پا بذاره فریدم از اونجا رد میشه. اقلیما رو بخشی از زندگی فرید میکنیم. همه چی درست میشه طبق دستورایی که جهان بهم داد. فرید خودش میاد سراغ من. جادوی من، دعاهای من، عشقم به هدر نمیره. جنون من فریدو برای همیشه مال من میکنه. آوید. آوید. خانوادت برات صبونه فرستادن. زود پاشو و آماده شو. یکم پیشتر سرمد اومد بیدارت کنه، اما دید خوابت خیلی عمیقه. برگشت اتاقش. پاشو برو تو اتاقتو، کامل آماده شو. خانوادت خیلی خوشحال میشن. آوید، والدین خیلی دلنازکن. وقتی دخترشون میره خونه شوهر، دردای کوچیک دخترشون برای اونا غیر قابل تحمله. هر اتفاقی که دیشب افتاده رو به هیچ کس نگو. این به آبروی خونه و خوشحالی خانوادت مربوطه. بیا.
سرمد خوابیده. بیا بریم اتاق من. بله. سلام سرمد. هدیت. کاش خود سرمد این علنگوها رو دستم میکرد. وای سلیم خانم چقدر زحمت کشیدین. همش هم که چرب و چیله. سرمد از اینجور چیزا نمیخوره. منم که رژیم دارم. دوماد عزیز گفته باشم امروز رژیم نداریم. از همه چیز باید بخوری. شما بخورید. من نمیتونم بخورم. خب حالا میشه من خواهرم رو صدا کنم؟ اصلا بلند شو برو پیشش. آوید جانم که اومد. آوید خوبی؟ عزیزم من برو پدر. بابا چی شد عزیز دلم؟ اتفاقی برای تو افتاده؟ حتما دلت براشون تنگ شده. بری لندن چی کار میکنی؟ جدا شدن از دختر خیلی سخته. بیاین بریم صبحونه بخوریم. سرمد جان تو هم بیا. نه من خیلی کار دارم. با اجازتون برم. لطفاً بیاین. صبحونه از دهن میافته. بفرمایید خواهش میکنم. چه علنگوهای قشنگی. سرمد بهت داده. سرمد چه سلیقه خوبی داره. خب دیگه با اجازتون. سلیمه لطفاً از آکیلا خانم اجازه بگیر. باشه. خیره؟ باید آویدو برای یه روز برگردونیم خونه خودمون. آکیلا خانم فکر کردیم برای ناهار شما رو دعوت کنیم. اگه آویدو سرمد با همون بیان هم سنت هم خواسته ما انجام میشه. باید بذاریمش برای فردا. سرمد رفته بیرون و نمیدونم هم کی برمیگرده. اون هیچ وقت جای غیر از خونمون نمیمونه. اون اختلال خواب داره. خواهر تو چرا انقدر ساکتی؟ خب دخترم این شروع ازدواجه. یکم زمان میبره به هم عادت کنه. غریبه که نیستیم. اینجا خونه خودشه.
سرمد برای اولین روز ازدواج علنگوی خوشگلی به آوید داده بود. حتما گرون بودن. اما نمیدونم چرا آوید به نظر خیلی ساکت و غمگین میومد، مگه نه؟ حتما ناراحتی. هیچ دختری بعد از ازدواج غمگین نیست، اما اولین روز ازدواج و آوید ناراحته. مامان، حالا تو چرا بی خودی نگرانی؟ اون رفته سر خونه زندگیش، نمیخواد اینقدر نگرانش باشی. چطور نگران نباشم؟ تازه بدترم میشه هفته بعد به سلامتی اون میره لندن. لباسایی که همراهشه برای هوای پاکستان مناسبه. باید لباس جدید و مناسب براش بخریم. این رضا و سامی کجا موندن آخه؟ حتما با یکی حرف میزنن. مردم میگن زنا بیشتر حرف میزنن، اما مردا بیشتر از زنا حرف میزنن. اصلا معلومه تو چت شده؟ مگه من چیزیم شده؟ خوبم. سلام علیکم عمه. علیک سلام پسرم. اومدم ببینم حال مریم چطوره. کجاست؟ رفته خونه دوستش. اما شما که گفته بودین حالش خوب نیست. ببین عزیزم، اینجا خونه عمته، میتونی بیای، اما دیگه برای دیدن مریم نیا. متوجه نمیشم. لطفاً بگید چی شده. نیازی نمیبینم بخوام بیشتر توضیح بدم. عمه برام توضیح بدین. مریم عصبانیه و شما هم با هم حرف نمیزنین. موضوع اینه که مریم میخواد ازدواج کنه. من نمیخوام زندگی دخترم نابود شه. متوجه نمیشم. یعنی چی که زندگیش نابود شده؟ اگه همینجوری بخوای بیای و بری، خب زندگی مریم نابود میشه. عمه من متوجه نمیشم. منظورتون رو رک و پوسکنده بگین. ببین رضا، اگه تو میتونی برای زندگی تصمیم بگیری، چرا مریم نتونه؟ اونم باید زندگی کنه. مگه من چه تصمیمی گرفتم؟ اگه نمیدونی، بدون که مادرت اینو گفت. برو ازش بپرس. اون قراره ازدواجتو گذاشته. و روز ازدواج آوید این مسئله رو به من و مریم هم گفت. تو از دستم عصبانی؟ نه. چرا باید عصبانی باشم؟ پس آخه چرا اصلا با هم حرف نمیزنی؟ چطور حرفای عاشقانه بزنم؟ فکر کردم بریم بیرون یه هوایی عوض کنیم. خب برو. با من چی کار داری؟ خب تو هم بیا. خوشم نمیاد برم بیرون. شما برین. خوش اومدین. آوید چه گناهی داره؟ تا حالا بیرون نبردیش. تو ببرش. چه فرقی داره؟ من سرم شلوغه. الان دقیقاً کارت چیه؟ بلیت رزرو میکنم. برای معسلتون بلیت میگیرین؟ دارم بلیت برگشتنمو میگیرم. حالا چند روز دیگه مونده، با هم دیگه میریم.
همین چند روز برای نابودی زندگیم کافی بود. اونجا کار دارم. نمیتونم وقتمو هدر بدم اینجا بشینم و زر بزنم. به اقلیما میگم برات غذا بیاره. میل ندارم، میخوام باهات حرف بزنم. انگار عصبانی تو خیلی. برای من رفتی خواستگاری؟ اوه فهمیدم دردت چیه. تعجب کردم چرا هنوز عمت فتنه درست نکرده و تونسته تا حالا صبر کنه و هیچی نگه. تعجب کردم. بدون اطلاع من رفتی خواستگاری؟ سلیمه؟ این بچه چی داره میگه؟ هر وقت تو زندگیمون خوشحال میشیم همونجا یهو خواهرت به ما حسودی میکنه و بامبول در میاره. آخه چرا الکی شایعه ازدواج رضا رو پخش میکنی؟ من این کارو نکردم. اون همیشه از این حرفا میزنه. شما حتما یه چیزی بهش گفتی. حالا میتونی بری خونه خواهرت. رضا دیگه برگشته. اگرم چیزی بگم میگی اشتباه میکنی. اگه دست خواهرت بود خونمونو اینجوری آتیشش میزد. باور کن. این سرمد سابق نیست. اون قبلا خیلی بهم پیام میداد، برام عکس میفرستاد. اقلیما باز داشتی طلسم میخوندی؟ اگه این کارو بکنم چی میشه ها؟ بس کن دیگه. فکرشم نکن که بخوای این کارو انجام بدی. فهمیدی؟ من رویاهای زیادی برات دارم که تو دکتر بشی. دکتر اقلیما. حالا ببین به جای دکتر شدن داری جادوگر میشی. زود باش بریم. با هم بیا گفتم. با هم بیا. نه نمیام. با من باید بیای. زود باش. مامان ولم کن.